درود و شامتان شاد. بخش نخست آخر خط را به گونه زنده از نور بیننده هستید. برگزاری سومین دور نشست پلان و عمل صلح میان کابل و اسلام آباد. آیا شرایط به گونه فراهم شده است که پاکستان به پلان ها عمل کند؟ دیروز کابل میزبان هیئت بلندپایه دیپلماتیک پاکستانی به ریاست تهمینه جنجوعه معاون وزارت خارجه این کشور بود که به قول مقام‌های دو کشور هدف از این سفر دنبال کردن نشست‌های قبلی پلان و عمل صلح میان افغانستان و پاکستان است. این در حالی است که دومین دور نشست پلان و عمل صلح میان دو کشور چندی پیش در پاکستان برگزار شده بود و هیئت دیپلماتیک افغانستانی که بر ریاست حکمت خلیل کرزی معین سیاسی وزارت خارجه به آن کشور سفر کرده بودند، با دستهای خالی و چهره‌های برافروخته و ناامیدی به کشور برگشتند. از سوی دیگر هم قرار است به روز جمعه این هفته شاهد خاقان عباسی نخست وزیر پاکستان به هدف آغاز گفتگوهای با دولت پاکستان و افغانستان به دعوت رئیس جمهور غنی به کابل بیاید. من رشاد زریر هستم و نیم ساعت بخش نخست آخر خط را میزبان شما و مهمان گرامی عبدالشکور سالنگی آگاه مسائل سیاسی و روابط بین الملل خواهم بود. خیلی ممنون آقای سالنگی. یک نگاه کوتاهی داشته باشید به چند رفت و آمد مشخصا دیپلماتیکی که بین کابل و اسلام آباد صورت گرفت و به ویژه این که زیر نام پلان و عمل صلح افغانستان و پاکستان برگزار شد بین دو کشور و سفرها و رفت و آمدها صورت گرفت. نتیجه حداقل کوتاهترین و کمترین نتیجه به دست آمد که بشه امیدوار شد که ادامه این نشست ها میتونه امیدوار کننده باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام احترام خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون نور. خب ما به شروع کنیم که چی چیزی باعث شد که چنین نشست های رقم بخوره و عامل اصلی محرک برای پاکستان چی بود که بیاید دروازه افغانستان را دقلباب بکنه و این بار خلاف آنچه را که رئیس جمهور ما و شما مایوسانه چند وقت پیش گفته بود که من دست دوستی به پاکستانیا دراز کردم و به جایش توف انداخت به دست ما یا امثال ذالک. چی چیزی باعث شده که این دم پاکستانیا بیان دقلباب بکنن و دست نیاز و به اصطلاح دست صلح طلبانه دراز بکنن؟ به نظر این دقلباب از طرف پاکستانی ها شده؟ بله، به نظر ما محرک اصلی بر چنین کاری چند بار دیگه هم خدمت شما اینو توضیح دادیم در برنامه‌های گذشته که بعد از اعلان استراتژی ایالات متحده آمریکا در خصوص افغانستان و پاکستان و تغییر دیدگاه و ذهنیت رهبران آمریکایی به خصوص اونایی که در کاخ سفید هستند، ترامپ و تیم اطرافش، ما یک تغییر ماهوی در رفتار پاکستان، البته تغییر ماهوی که خیلی فعلا جنبه شکلی داره، در رفتار پاکستان هم در خصوص افغانستان بودیم. حداقل در سطح فعالیت پاکستانیا این بار وانمود ساختن که آماده هستند که با دولت افغانستان گفتگو کنن و اونچه که شما گفتید و دولت افغانستان هم همواره میگه در قالب تماس دولت با دولت بنشینن و مشکلات اساسی را که بینشان وجود داره و اون مشکلات باعث شده که پاکستان از توریسم بر علیه افغانستان استفاده بکنه و مشکلات حل بسازن. عامل اصلی محرک عرض کردم که استراتژی ایالات متحده باشه و او تغییر یا یک دگردیسی که در ذهنیت ترامپ، البته ذهنیت کاخ سفید که ترامپ آمد در خصوص افغانستان به صورت شکلی و ظاهری حداقل ظاهر شد و اویی بود که ایالات متحده آمد پاکستان حامی تروریسم قلمداد کرد، چیزی را که دولت افغانستان 17 سال گلو پاره کرد و زبانش مو در آورد از بس که گفت و هیچ کس در آمریکا و در هیچ جای دنیا او را نمیشنید و نشنیده میگرفتن. از این خاطر پاکستانی‌ها هرچند به این معنا نیست که پاکستان، تعبیراتی که در افغانستان میشه به خیلی خوشبینانه و بلند پروازانه که پاکستان در انظار جهانی منزوی شده و حامی تروریسم تلقی شده در سطح بین المللی توسط کشورها و سازمان‌ها، این چنین چیزی وجود نداره. صرفاً اگر ما بیایم تقلیل بدیم رابطه افغانستان، پاکستان و آمریکا را و در کانتکست جنگ که در افغانستان فعلا جریان داره، که البته از دیدگاه آمریکایی هم این جنگ یک جنگ تروریسم فرا افغانستانی نیست، یعنی یک به اصطلاح یک کنش تروریستی توسط مخالفین دولت افغانستان هستند که باید
اولا از طریق صلح بیاین سلاحشون بر زمین بگذارن و یا اگر نمیکنن دولت آمریکا دولت افغانستان کمک بکنه که با قوه قهری اینا رو وادار به آمدن به صلح بسازه. در این کانتکست خدمت شما عرض میکنم که آمریکا یک تغییر در این معادله به وجود آورد، یعنی این بار در کنار افغانستان ایستاد و علیه پاکستان موضع گیری کرد، چیزی که در گذشته در کنار پاکستان بود و نشنیده میگرفت ادعای افغانستان. در اینطور یک حالت پاکستان احساس کرد که قضیه را آمریکایی‌ها هم به او حد نبردند که پاکستان در انظار جهانی منزوی شود، چون آمریکایی‌ها ابزار داشتند. آمریکایی‌ها میتونستند که هم از طریق سازمان‌های بین‌المللی، هم از طریق مراجع کلان به اصطلاح منطقه‌ای و هم از طریق کشورها پاکستان حامی تروریسم تلقی کنند و معرفی کنند. از این خاطر پاکستانی‌ها آمدن در یک اقدام پیش دستانه وارد او تعامل شدن که او تعامل جلوگیری کنه از به اصطلاح بیشتر شدن یا شدت عمل بخشیدن به آنچه که امریکا علیه پاکستان گفت. درست. اولا این که شما اشاره کردید این بار درب افغانستان را پاکستان کوفته، با توجه به اینکه حملاتی که در افغانستان به ویژه کابل رخ داد از نشانه طالبان و خیلی خونین بودند، ما دیدیم که با دستپاچگی هیئت نظامی افغانستان رفت به پاکستان، دوباره هیئت دیپلماتیک افغانستان رفت به پاکستان و بعد از او یک دور پاکستانی ها افغانستان آمدند و دوباره افغانستانی ها پاکستان رفتند. این چگونه میشه کوفتن درب افغانستان توسط پاکستان تلقی کرد؟ بخش اول پرسش و بخش دوم این که رفت و آمد دیپلماتیک و اظهارات و ابرازهای مقامهای پاکستانی را شما ناشی از تحت فشار قرار گرفتن قلمداد بکنید، ریشه در چی داره؟ مثلا این که تازگی نداره دیگه، حداقل ما در ساحه عمل گواه گامی از نشان پاکستان نبودیم. بله. خب من خدمت شما عرض کردم که در قلباب از پاکستان یا کوفتن درب از جانب پاکستان بوده، به این خاطر است که پاکستانیا احساس کردند که در یک بازی قرار میگیرند که نتیجه از او به ضرر از ایناست. اگر اینا اما چی چیز سبب شد فکر کنید پاکستان دنبال ما این بار به صورت پیشگیرانه اقدام نکنن؟ عرض کردم ما اگر بخوایم از لفظ فشار استفاده بکنیم خیلی بجا نیست که پاکستان تحت فشارهای آمریکا قرار گرفته باشه. چون اگر لفظ فشار به کار بریم شاید که کشورهایی که در این خصوص در این قالب وضعیتشون به سر میبره اونا در ذهن ما بیاد، در حالی پاکستان به اونا کاملا وضعیتش فرق میکنه. مثلا ایران تحت فشارهای آمریکا قرار داره، کره شمالی تحت فشارهای آمریکا قرار داره، ولی پاکستان تحت فشارهای آمریکا قرار داره. با این تعریف فشار اگر بگیم مثالش بگیم خدمت شما، آمریکایی‌ها حتی در کنفرانس امنیتی مونیخ که دولت‌ها جمع میشن و تهدیدات کلان جهانی را برجسته میسازن و عوامل از او را به اصطلاح برجسته میسازن و نیروهای خود باید بسیج کنن در راستای سرکوب از او، هیچ گونه آمدن پاکستانی را حامی تروریسم در اونجا معرفی بکنن، در حالی که ایران این کارا کردن، کره شمالی را کردن، کشورهای دیگه را کردن. یعنی در یک معادله به اصطلاح رابطه سه طرفه بین افغانستان و پاکستان و آمریکا، پاکستانی‌ها این بار بازی را به گونه دیگری به اصطلاح خواستن که رقم بزنن و ذهنیت که در کاخ سفید و در ذهن ترامپ و طرفداران شکل گرفته در خصوص پاکستان، او ذهنیت بخوان پیش از این که جنبه عملی با خود بگیره و برای پاکستان تبعات منفی به بار بیاره، او ذهنیت کاملا تغییر بدن. از این جهت و این ذهنیت به نظرتون پیش از این وجود نداشت در کاخ سفید یا وجود داشت و تظاهر نمیشد، وانمود نمیشد؟ قطعا آمریکایی‌ها از گذشته می‌دانستند که پاکستان حامی تروریسم است، چون بیش از همه پس شکلگیری این ذهنیت به چه مفهوم؟ شکلگیری شما البته عوامل از این که چه چیزی باعث شد که ترامپ بیاد چنین ذهنیت در خصوص پاکستان بگیره صرفا در قالب نوع عملکرد پاکستان در افغانستان قابل تحلیل نیست. مباحث کلانتری هم پیرامونی و به اصطلاح خارج از کانتکست افغانستان هم دارن، ولی حداقل هر چی که هست، یعنی ما به اون نمیپردازیم، هر چی که هست ترامپ امروزه در کنار افغانستان به خصوص در تعریف از جنگی که در افغانستان وجود داره قرار گرفته و حتی البته یک همسویی متقابل از دولت افغانستان هم تا وجودی با آنچه که آمریکا انجام میده همسو از ببینید آمریکا بمب مادر اینجا پرتاب میکنه، دولت افغانستان تایید میکنه. آمریکا میام مثلا مدرسه را درست پیش مورد حمله قرار داد و دولت افغانستان گفت که توریستا کشته شد. خب این یک همسویی بین افغانستان و آمریکا و یک تبانی دیدگاه ها حداقل وجود داره که در گذشته در دوران حکومت آقای حامد کرزی ما ندیدیم و او باعث شد که آمریکایی‌ها در مقابل افغانستان به اصطلاح جانب احتیاط مراعات کنند و بیشتر تمایل به آنچه که پاکستان انجام میده و شعار میده قرار بگیرن. ولی امروز آمریکا اومده در کنار افغانستان قرار گرفته و این در کنار افغانستان قرار گرفتن آمریکا به نفع افغانستان هست و پاکستان پیش از اینکه به اصطلاح لجام قضیه از دستش رها شوه، یعنی
تبانی امریکا و افغانستان در کنار از او استفاده از ظرفیت‌ها و نیروهایی که هند در اختیار افغانستان قرار میده و با اشاره امریکا، پیش از اینکه چنین چیز محقق شود و پاکستان کاملا در این معادله به اصطلاح به بازه آمدن وارد تعامل شدن و حتی مثلا این اگر نمایندگان افغانستان اونجا میره قطعا به اشاره و به اصطلاح به دعوت پاکستانی‌ها صورت میگیره و از طرف پاکستانی‌ها یک به اصطلاح کاری صورت میگیره که بالاخره اینا وادار شون یا تشویق شون یا دعوت شون برای که برن. ولی که این رفت و آمدها چه نتیجه و چه به اصطلاح عملکرد را در آینده بر پاکستان و افغانستان وارد میکنه بس بعدی. درست. در این تعامل جدید چرا اگر پاکستان در چنین شرایطی خودش را احساس میکنه، من تاکید دارم روی بحث عملگرایی روی کردهای پاکستان که ما دیدیم روی کرد صلح حکومت افغانستان را از میز روند کابل و سپس هم از نشست تاشکند و این طرف هم روند نبرد و جنگ به گونه نظامیش و هم قوای قهری که شما اشاره میکنید جریانش روشن است. ما میبینیم که همچنان در کندوز چی میگذره، در فراه چی میگذره و در بقیه ولایات و نقاط افغانستان بر سر مردم از نشانی طالبان چی میگذره و طالبان روی کردشان و پاسخشان به صلح طلبی حکومت افغانستان و شرکای بین المللی افغانستان حتی سازمان ملل هنوز با جدیت منفی است. ولی پاکستان هم حداقل در شبی گذشته، 2 شب پیش 360 موشک را باز هم پرتاب کرد به مناطق هم مرزش در افغانستان. اصلا چه چیزی تغییر کرد در تعامل جدید؟ خب معطوف به یک دیدگاه تا شما در میدان جنگ پیروز نباشید، بالا دست نباشید، در میدان مذاکره نمیتونید امتیاز که در نظر دارید حاصل بکنید. یعنی شما طرف باید وادار به بکنید که اگر در مذاکره برای شما امتیاز نده، شما این امتیاز در میدان جنگ میگیرید. با همین نگاه است که پاکستانی‌ها وارد تعامل میشن به افغانستان، هرچند چراغ سبز نشان میتن و میان در دروازه افغانستان میکوبن که بیاین با هم مشکلات خود حل بسازیم، چون آمریکایی‌ها در این وسط هر دو تای ما را به اصطلاح تشویق به چنین چیزی میکنه. اما از طرف دیگه همچنان او ابزارهای نظامی را که وادار کنه افغانستان که از مواضع حد اکثری خود عقب نشینی میکنه اونا را حفظ میکنن، چون اگر اونا را حفظ نکنن خب افغانستان در مذاکره به اونا امتیاز نمیده. او در دو قالب قابل تحلیل است. اولی که فشاری که خود افغانستان بر پاکستان بر افغانستان به صورت یعنی بر خود دو تا کشور وارد میکنه. بحث حملات راکتی یک بحث جداگانه است و یک مبنای دیگر داره، یک توجیه دیگر و آمریکایی‌ها هم که نادیده میگیرن بر اساس او مبنا و توجیه است که مقبار در این تلویزیون شما او را عرض کرده بودم. اما آنچه که پاکستان بر افغانستان امروزه فشار وارد میکنه بیشتر از جانب گروه‌های توریستی به خصوص طالبان است، چون طالبان عملکردشان موفقیت آمیز بوده، بالا دست هستند، بخش بزرگی از جغرافیا را در اختیار دارند و تا حدودی در اذهان مردم افغانستان این رابطه روانی شکل گرفته که طالب نسبت به دولت زورش بیشتر است. درست. حالا پاکستانی ها بین پاکستانی ها و افغانستانی ها مثلا در نشست دوم پلان صلح و عمل ما دیدیم که هیئت افغانستانی به کشور برگشت و چهره برافروخته داشت، گفت هیچ نتیجه ای نداد نشست ما و گفتگو من با پاکستانی ها که 2 روز هم با هم بحث کردند. آنچه مشکل کشا هست بین دو کشور اصلا رو شده، مطرح شده، مورد بحث قرار گرفته. ولی نکته جالبی از دولت افغانستان آمد چند وقت پیش بسته پیشنهادی حاتم طاییگونه را برای طالبان پیش کرد و حتی به صورت ضمنی از آدرس غیر مستقیم، یعنی نه از آدرس طالب و نه از دولت، یک چیزی گفته شد که کاملا غیر متعارف است و حتی طالبان او را رد کردن. واقعا طالبان احساس ملی داشتن، اگر فکر بکنید غرور داشتن. بله غرور می داشتن، گفتن این کار شما به معنای تجزیه افغانستان است. تا این حد دولت افغانستان این کار کرد و دولت افغانستان ملزم است بر این که هر کاری بکنه که صلح بیاید، ولو این واگذاری بخش بزرگی از او چیزی باشه که ما به عنوان دستاوردهای دولت در گذشته حساب میکنیم. ولی شما این طرف قضیه را نگاه بکنید که دولت افغانستان برای پاکستان چی میکنه. بله. اگر فرض بر این باشه که از فرض گذشته تبدیل به یقین شده که دولت افغانستان میگه تمام ناامنی در افغانستان وجود داره، تمام فعالیت طالبان مدیریت از پاکستان میشه، که خودش حالا چند تا نقیصه به میان آورده که نقش روس و نقش ایران نقش اونا چی هست، در حالی که نقش اونا امروز برجسته‌تر شده میره. حتی اعلانات را که در تلویزیون‌ها پخش میکنن داره از ذهنیت سازی میکنه که روسا برای طالبان بیشتر کمک میکنه. این با پارادوکس خیلی برجسته میسازه که کی واقعا مدیر اصلی طالب هست و یا در آینده میشه. اما بازم با مو فرض دولت افغانستان اگر ما پیش بریم،
پاکستان بخش بزرگ از طالبان را در اختیار داره و از اونها استفاده میکنه علیه دولت افغانستان. سوالی که در دل از این مطرح میشه است که چرا دولت افغانستان برای پاکستان بسته پیشنهادی مطرح نمیکنه؟ وقتی که اونا میرن در پاکستان و برافروخته پس میاین، به این معناست که اونا در مطالباتی که پاکستان از اینا داره، این مطالبات اینا را عصبانی ساخته و غیر قابل پذیرش به اینا ساخته و به اصطلاح پذیرش اینا به معنای عبور از خطوط سرخ و قرمز است. حالا موضوع تازه صلح آقای سالنگی، آنچه شما تاکید میکنید، موضوع تازه صلح حکومت افغانستان دو روی کرد دارد، دو بسته داره، یکی بسته برای طالبان و یکی هم برای پاکستان. گویی شاید داشته باشین چیزی شما پیشنهاد میکنید، مثلا اینکه در بخش درونیش با طالبان باید گفتگویی به قول خودشان بین الافغانی و به مدیریت شورای عالی صلح صورت بگیره و در بخش بیرونیش گفتگوی دولت با دولت پاکستان که حالا در بخش آخری بحث خواهیم کرد که قرار است نخست وزیر به افغانستان بیاد. فکر میکنید افغانستان آماده شده بسته پیشنهادی داشته باشه برای پاکستان و روی مشکلات اصلی و ریشه‌ای گفتگو کنه؟ افغانستان شاید حاضر نشه. ذهنیت در رهبران افغانستان و مردم افغانستان یک ذهنیت پاکستان ستیز است. کوچکترین امتیاز به پاکستان به معنای باخت 100% و به اصطلاح امو بازی با اصل جمع صفر خود میدانند. از این خاطر بعید میدانم ما در آینده با توجه به ذهنیت سازی هم که شده میره، یعنی در دیوالات پاکستان دشمن است و چنان است نوشته است در وزیر اکبرخان این جایا، با توجه به این مایوس کننده است. ولی اگر ما وجود امریکا را در اینجا مورز بگیریم و تاثیر امریکا را بر رفتار افغانستان و پاکستان، یک گریزگاهی پیدا میشه که روشنی ما پیدا بکنیم در این که دولت افغانستان وادار شوه بر این که بر پاکستان هم بسته پیشنهادی ارائه بکنه. آمریکایی‌ها از پاکستان میخوان که رفتار خودش در نه صرفا در جهت آنچه که در افغانستان انجام میتن بلکه به صورت کلان تغییر بدن و میخواد واقعا آمریکا از پاکستان چنین چیزی بله که شما رفتارتان باید در راستای اهدافی باشه که ما در کل آسیا یا آسیای مرکزی یا اوراسیای مرکزی ترسیم میکنیم، یا حداقل آنچه که در جنگ سر بین ما و شما تبانی وجود حداقل به مو پیمانه دوباره برگرده. خب وقتی که چنین چیزی وجود داشته باشه به این معنی است که رفتار صادقانه پاکستان در افغانستان اینا انتظار دارن. پس دولت آمریکا میتونه بر افغانستان هم فشار وارد بکنه و بر پاکستان هم فشار وارد بکنه تا اینا بیان خواستای حداکثری خود بگذارن و به اصطلاح یک تلفیقی بین خواستهای خودشان و اونا ایجاد بکنن درست. یا اینا کوتاه بیان یا اونا در موارد کوتاه بیان تا اینا بر موارد به اصطلاح توافق بکنن که اون موارد توافقی باعث شود که سطح روابط تا کشور از این حالت تنش‌آلودی که وجود داره به اصطلاح دوستانه شوه و بهتر از او یا بیشتر از او پاکستان او بخشی بزرگی از طالبه که بالاش کنترل و نظارت داره او را وادار به آمدن به میز مذاکره و به اصطلاح پذیرش آنچه را بکنه. حالا با دعوت رئیس جمهور غنی قرار است نخست وزیر پاکستان آدینه روز پیشرو یا جمعه روز پیشرو به کابل بیاید، به همون روند گفتگوهای دولت با دولت در سطح کلانش میان دو کشور آغاز شود. به نظرتان این بسته پیشنهادی دولت افغانستان با پاکستان چی باشه؟ آیا مسئله مرزی مطرح شود؟ آیا مسئله روابط با کشورهای مثل هند مطرح شود؟ مسائل آبها اینها مطرح شوند یا نه خیر مثل گذشته چیزهای مورد بحث قرار بگیره که باز هم به بیراهه برای یا هم مبهم ادامه پیدا بکنه؟ علیرغم از اینکه مسائل و مشکلات و موضوعاتی که در بین افغانستان و پاکستان وجود داره خیلی زیاد است و اینا ریشه در تاریخ داره و حل از اینا یک شبه یا حتی در یک سفر و دو سفر امکان پذیر نیست. صرفا میتونم مقدمات یعنی سفر خاقان عباسی به کابل و یا اسفار بعدی او بر اینجا و از مقامات افغانستان مقامات عالیه در حد رئیس جمهور و رئیس جمهور اینا بر پاکستان مقدماتی را فراهم بکنه که دو تا کشور بتونن موضوعات و مشکلاتی را که تاریخمند شده و تا حدودی بین دو کشور لاینحل شده، یعنی از امکان به دور از حل از اونا یک مکانیزم ایجاد بکنن که تا حداقل بر سر چگونگی حل از اونا، چگونگی ایجاد راههایی که حل از اونا را خوبتر و بیشتر میسازه و تاثیر میکنه به توافق برسن. و الهی اگر بخوایم که در این سفر یا حداقل یکی دو سفر بعدی تمام مشکلات حل شود، این تا حدود یک حرف ناممکن اگر نباشه خیلی مشکل است، چون عمق قضیه عمق به اصطلاح بحران بین دو کشور خیلی عمیق است و صرفا به این مسائل شکلی مرز و مسئله به اصطلاح تقسیم آب اینا نمیگذره. باید این دو تا کشور روابط خود بازسازی بکنن،
تعریف از به اصطلاح دو تا همسایه که دارن، تعریف متقابلی که در دنیا معمول است بین کشورها که در منشور ملل متحد هم تسجیل شده، اون باید به اصطلاح بپذیرند و همینطور اینا منافع منطقه‌ایشان گره بزنن و همسو بسازن تا اقدامات از اینا در جهت در بخشی از صحبت‌هایتان اشاره کردید مسائلی که بین دو کشور تا حدود لاینحل شده یا حلشان ممکن نیست. واقعا بین افغانستان و پاکستان یا بین هر دو کشوری که در سیاره به نام زمین جنجال و تنش دارند چیزی میتونه وجود داشته باشه که لاینحل باشه و اصلا هیچ راهی نشه جست برای حلش؟ هرگز. یکی از متخصصین علم روابط بین الملل به نام الکساندر ونت یک کتاب خیلی جالب داره، در اون میگه که آنارشی چیزی است که کشورها از اون میدانند، نه اون چیزی که واقعا در بیرون در محیط وجود داشته باشه و از خارج از کنترل از اینا باشه. پس با این تعریف سازنگارانه است، هیچ چیزی نیست که بین کشورها و بین جماعت انسانی و بین دو تا انسان لاینحل باشه. انسان موجود عقلانی است، خردورز است و معطوف به عقل خود، منافع خودم باید تشخیص بده و این در رفتار صلح‌آمیز و دوستانه با دیگه انسان‌ها و با دیگه کشورها محقق میشه. پس بین افغانستان و پاکستان چطور؟ اینا ساخته شده، یعنی ببینید در ذهن ما وجود دارد. پاکستان در ذهن ما دشمن است و ما در ذهن پاکستان دشمن هستم و وقتی ما ذهن خود بازسازی بکنیم به اصطلاح عواملی را که ذهن ما را فربه میسازه از چیزی به نام پاکستان به نام دشمن که در بیرون شاید وجود نداشته باشه یا بالمقابل ما او را دور بکنیم و این صرفا در گفتمان میشه، گفتمانی که بین دو تا کشور صورت بگیره به عنوان دو تا بازیگر و دو تا فردی که در نظام بین به عنوان طرف واقع هستن. یعنی اینا بیان بالای میز بشینن، موضوعات و مسائل به اصطلاح در روی میز پیاده بسازن و بر حل از اینا به اصطلاح بر حل از اینا که منافع این موضوع چی باشه. پیشنهادتان به دولت افغانستان، به دستگاه دیپلماسی افغانستان و به رئیس جمهور افغانستان چی است که اگر این فرایند گفتگوهای دولت با دولت قرار است آغاز شود، هفته پیش رو روز جمعه در دیدارش با آقای عباسی، آقای غنی از کجا آغاز بکنه و به عنوان بنیادی ترین مشکل بین دو کشور به حل ساز در چنین شرایط چه چیز را مطرح کنه؟ خب یک خوشبینی که من در مورد رئیس جمهور افغانستان دارم که البته در مورد رئیس جمهور نمیشه و خوشبینی را گفت، چون با توجه به نوع روابط افغانستان با حکومت قبلی را که اونا در او یک کاری بودن، یک نوع دشمنی واسطه. ببینید در گذشته وقتی که نخست وزیر پاکستان به افغانستان میاد، مارشال فهمی حتی اشتراک نمیکرد در جلسات از اونا. یعنی یک بدنه نظام کاملا پاکستان دشمن و حتی قاتل به اصطلاح احمد مسعود شهید و کسان دیگر میدانستند. اما رئیس جمهور فعلی افغانستان یک نگاه مساعد نسبت به پاکستان داشته، چون در ابتدا میخواست مشکلات بین افغانستان و پاکستان حل بکنه و اتفاقا نیت هم داشت و یک اقدامات عملیاتی هم در خصوص انجام داد که از طرف افغانستان، یعنی از در درون فضای به اصطلاح سیاسی و اجتماعی افغانستان یک نوع به اصطلاح مقابله علیه از او صورت گرفت و وادار شد رئیس جمهور از مواضع خود عقب‌نشینی کنه. اگر رئیس جمهور بتونه دوباره قضیه را به او ابتدا برگردانه که در ابتدای حکومت وحدت ملی بود، راههای و مسائل و همینطور حتی ابزارهای وجود داره که حداقل ما از یک بود بتونیم با پاکستان کنار بیایم و حداقل یک به اصطلاح تعریف مشخصی بر آنچه که ما به عنوان بحران بین دو کشور میشناسیم یک تعریف واحد پیدا بکنیم. حالا با نگاه واقع بینانه به فراهمی ها و زمینه هایی که فعلا میان پاکستان و افغانستان وجود دارند و قرار است حالا گفتگو هم آغاز شود رسما دولت با دولت، یک دورنما و چشمانداز راستین که بشود ارائه کرد از روابط میان کابل و اسلام آباد برای بهبود شرایط افغانستان، آنچه که ناشی از نابسامانی روابط دو کشور هست، در سال آینده و سالهای آینده چه است؟ ما باید از تجارب دیگران درس بگیریم. خب کشورهای موفقی در جهان وجود داره که امروز که با وجودی که در گذشته اینا حتی بدتر از افغانستان و پاکستان بین مردمانشان دشمنی و فکر دشمنی در از آنشان وجود است، امروزه به عنوان تا کشور کاملا دوست چی که حتی کشور واحد تلقی میشه. یعنی وقتی که مردم میتونن بدون ویزا برو بیان، خب شما نمیتونید دو تا کشور مجزا فرض بکنید، فرض آلمان و فرانسه به عنوان مثال، یا فرض بکنید که فرانسه و یک کشور دیگه اروپایی، یا در مجموع کشورهایی را که حتی امروزه در بعد از استعمار به اصطلاح زدایی اینا پا برسی وجود گذاشتن و روابط دوستانه با همسایه خودان، اینا برای ما الگو هستند. ما ببینیم که اونا چی کردن که واقعا امروزه آلمان و فرانسه حمله نمیکنه و در عنوان نتیجه گیری میشه به بهبود روابط در این حد تیرش، از این حد تیرش اگر کاهش پیدا بکنه امیدوار بود.
اگر ما بخوایم واقعا که در جهان امروزی و با توجه به جبر جغرافیایی که داریم در کنار پاکستان هستیم و نمیشه از او دور شویم، با توجه به این مسئله زندگی آینده خود ترسیم میکنیم از فرزندان خود پاکستانی هم، خب باید دولت افغانستان و پاکستان این دشمنی را نقطه پایان بگذارن و یک آغاز دیگری بکنن که هر دو تا ملت با اون تا ملت برادر، دوست و همسایه و مسلمان در کنار هم زندگی کنن و هر دو تایشان از روابط متقابل دو جانبه و حتی در بیرون سود بیشتری ببرن. خیلی ممنون از شما عبدالشکور سالنگی، آگاه روابط بین الملل، برای حضورتان در این بحث و ممنون شما که مهرورزانه بخش نخست آخر خط را بیننده بودید. فرا می‌خوانمتان با بخش دوم آخر خط به میزبانی همکارم آقای سعیدی هم باشید، اما پیش از او میان برنامه کوتاه.